دوستان امروز یک آموزش خیلی خاص براتون دارم. کمپوت میوه بدون آب و بدون شکر، فقط با طعم واقعی و قند طبیعی خود میوه. حالا هر چقدر که میوه شیرین و پر آب باشه، کمپوت ما هم آبدارتر و شیرینتر میشه نسبت به میوه هایی که کم آب و کم شیرینتر هستن. البته اشتباه نکنید، خیلی از میوه ها کم آب و کم شیرین نشون میدن، ولی بعد از پخته شدن آب خیلی زیادی با غلظت خیلی خوبی پس میدن و طعم ترش شیرین خیلی خوبی پیدا میکنن، مثل آلوسی هایی که من کمپوت کردم. چند نمونه از میوه های پرپکتین رو براتون کمپوت کردم که ببینید، ولی در کل از تمام میوه ها به این روش میتونید کمپوت درست کنید و خیلی هم خوب و عالی میشه. ما در باغچمون یه درخت آلوسیا داریم که در این فصل آلوهای بزرگ و خوشمزه میده. مقدارش هم اونقدر هست که باهاش بشه یک کیک آلو، چند تا شیشه کمپوت و بقیه‌اش هم خورد و خوراک حلزونای باغچه بشه. آلو زردهای کوچولو رو هم که میبینید خریدم. این آلوها به اسم آلوی میرابل، یک نوع آلو زرد جنگلی هستش که خیلی خوش عطر و طعم خیلی خاص و خوشمزه‌ای داره. دوستان در کل انواع آلوها انتخاب خیلی خوبی هستن، چون پکتین و فیبر خیلی بالایی دارن. من معمولاً از شیشه های وک برای کنسرو کردن مواد غذایی استفاده می کنم، ولی شیشه های معمولی که از قدیم تا به امروز برای کنسرو کردن ازشون استفاده میشه انتخاب خیلی خوبیه. کلاً مهمتر از این که شیشه از چه نوع جنسی، چه نوع مارکی باشه، درست اصولی و صحیح کنسرو کردن مواد غذایی که خیلی مهمتره. من سعی میکنم تمام تجربه های مفید و نکات کلیدی برای کنسرو کردن کمپوت رو بهتون آموزش بدم. لطفاً به اشتباه نیفتید و یه موقع نیایید از این روش برای کنسرو کردن مواد غذایی گوشتی و حبوبات استفاده کنید که کاملاً روش اشتباهی هستش. در آینده یک فیلم اساسی در رابطه با این موضوع میسازم. از شیشه های تمیز استریلیزه شده استفاده کنید. در شیشه برآمدگی و زنگ زدگی نداشته باشه. همیشه برای هر نوع کنسروی به اندازه یک بند انگشت جای خالی بذارید. هیچ وقت در شیشه رو تا آخرین درجه خیلی محکم نبندید، طوری ببندید که دیگه بیشتر از اون نتونه حرکت کنه، نه اینکه حالا خیلی هم شل ببندید که شیشه پر از آب داخل قابلمه بشه. اگر تعداد شیشه ها زیاد باشه، برای راحتی کار از دستگاه وک استفاده میکنم. تعدادشون هم کم باشه، از قابلمه معمولی استفاده میکنم. در فیلم بهتون نشون میدم. معمولاً 40 تا 45 دقیقه برای پخت میوه کافیه. برای انواع توت‌ها، آلوها زمان پخت رو 40 دقیقه در نظر میگیرم و برای میوه های مثل سیب، گلابی، هلو، زردآلو، انجیر معمولاً 45 دقیقه زمان میبره، ولی خب اینها بستگی به قدرت شعله اجاق شما، به درشتی، کوچیکی میوه ها، اندازه‌ای که میوه رو خورد میکنید هم داره. بعد از گذشته این مدت شعله اجاق رو خاموش میکنم، 2 تا 3 دقیقه صبر میکنم. همین که قابلمه از جوش افتاد، دیگه خطری نبود، شیشه ها رو از قابلمه خارج میکنم. من از یه ابزاری استفاده میکنم که برای همین کار ساخته شده. به شما هم توصیه میکنم که اگر تونستید حتما تهیه‌اش کنید، چون خیلی به درد میخوره. بعد از اینکه شیشه ها خنک شدن، ما هم مطمئن شدیم که به درستی وکیوم شدن، میتونیم به مدت خیلی طولانی در دمای اتاق، در کمد، در انباری ازشون نگهداری کنیم. چون که بستن در شیشه نقش خیلی مهمی در کنسرو شدن داره و بیشتر افراد هم در همین قسمت اشتباه میکنن، دوباره بهتون نشون میدم. ببینید وقتی شیشه ها رو از آب داغ خارج میکنیم، شیشه ها با سرد شدن منبسط میشن و داخلش یک خلایی به وجود میاد که اگر ما درب شیشه رو خیلی محکم ببندیم، هوای گرم داخل شیشه نمیتونه به درستی از شیشه خارج بشه و خلایی هم به وجود نمیاد و فرایند وکیوم به درستی انجام نمیشه. پس به اندازه کافی
درب شیشه رو محکم کنید. اون فشاری که معمولاً آخر سر در بستن درب شیشه میدیم که خوب محکم بشه، اون محکم کاری رو دیگه نمی کنید. سعی کنید میوه های مثل سیب و گلابی رو با هسته و پوست بپزید، چون در پوست و هسته بیشترین مقدار پکتین و فیبر وجود داره. حالا من گلابی ها رو پوست گرفتم. اگر دوست داشتید میتونید چند تا دونه زعفرون در کمپوت گلابی استفاده کنید که طعمش بی‌نظیر میشه. شیشه ها رو در قابلمه بذارید، آب رو تا جایی پر کنید که به اندازه یک بند انگشت خالی بمونه. اگر به آب داخل قابلمه کمی سرکه اضافه کنید، شیشه ها کدر نمیشن و اگر ته قابلمه یه دستمال یه حوله بذارید از تکون خوردن شیشه ها جلوگیری میشه. من یادم رفت بعدن بین شیشه ها یه دستمال گذاشتم. در اول حرارت بالا باشه، همین که به نقطه جوش رسید 40 تا 45 دقیقه زمان بدید تا میوه ها پخته بشن. گفتم در اول حرارت بالا باشه، بعد حرارت رو بعد از 10 دقیقه که به نقطه جوش رسید متوسط میکنید. پایین نباشه، خیلی هم بالا نباشه، متوسط رو به بالا باشه. در قابلمه از اول تا آخر پخت باید گذاشته بشه. بعد از اتمام پخت 2 تا 3 دقیقه بعد شیشه ها رو از آب داغ خارج کنید و در دمای معمولی اتاق بذارید تا خنک بشه. بعد هم که میتونید بدون استفاده از یخچال به مدت خیلی خیلی طولانی از کنسرو های میوه‌تون نگهداری کنید. ولی یادتون باشه قبل از میل کردن حتما در یخچال بذارید که خوب خنک بشه. کمپوت میوه یک وعده غذایی پرفیبر و پکتین خیلی عالی برای روزای گرم تابستون هستش. من همیشه سعی میکنم میوه هایی رو انتخاب کنم که در گروه پربیوتیک ها باشن. کمپوت های میوه حاوی فیبر پربیوتیک مثل پکتین هستن که برای سلامتی روده خیلی مفیدن، چون که میتونن باکتری های روده رو تغذیه کنن. البته مقدار پربیوتیک ها به نوع اون میوه ها هم بستگی داره. مثلا میوه های مثل سیب، گلابی، به، انجیر، انواع آلوها و توت‌ها منابع خیلی خوبی از پکتین هستن. درسته که با حرارت دادن ساختار فیبر کمی تغییر پیدا میکنه، ولی باز خواص پربیوتیک ها تا حد خیلی زیادی حفظ میشن. پربیوتیک ها غذای مورد علاقه باکتری های روده هستند. فیبر های غیر قابل هضمی هستند که باکتری های مفید روده ازشون تغذیه میکنن، رشد میکنن، تعدادشون زیاد میشه، در نتیجه باعث سلامت روده ما میشه. پربیوتیک ها فقط در این نوع میوه ها وجود ندارن. در سبزیجاتی مثل پیاز، سیر، تره فرنگی، سیب ترشی یا آلماسی، انواع کنگرها، ریشه کاسنی، ریشه شقاقل هم وجود دارن. من قبلا یه فیلمی در مورد پربیوتیک ها ساختم که لینکش رو براتون میذارم. حالا چرا من پربیوتیک ها رو با پنیرهای پروبیوتیک ترکیب میکنم و ازشون یک وعده غذایی کامل میسازم؟ ببینید پکتین خواص خیلی زیادی برامون داره. باعث جذب آب در دستگاه گوارش میشه و برای کسانی که مشکل یبوست دارن خیلی مفید هستش. فیبر موجود در این میوه ها به کنترل قند خون کمک میکنه، باعث کاهش کلسترول در دستگاه گوارش میشه. پکتین در معده حجیم میشه، باعث ایجاد سیری میشه. برای همین هم در کنترل وزن میتونه خیلی مفید باشه. در این فیلم کمپوت آلو رو با پنیر تازه از ماست نخود سرو کردم و کمپوت گلابی رو با پنیر کاتج که همه این پنیرهای تازه رو قبلا آموزش دادم. لینکش رو براتون میذارم. این پنیرها سرشار از پروتئین، مواد معدنی، کلسیم، مگنیزیم، فسفر و ویتامین ها هستند. حالا ترکیب پنیر با میوه های پکتین دار باعث هضم بهتر مواد غذایی، چربی
و در نهایت باعث جذب بهتر مواد معدنی میشه. میتونه برای ما یک وعده غذایی کامل باشه، چون که ما در این بشقاب تمام مواد مغذی مورد نیازمون از فیبر گرفته تا پروتئین، مواد معدنی، ویتامین ها رو داریم. اما یک اما داره، فقط باید مراقب باشیم چون که این ترکیب خیلی خیلی خوشمزه است. نباید در خوردنش زیاده روی کنیم. پنیر چربی و کالری بالایی داره. میوه ها هم حاوی قند هستند، به شرطی که به عنوان یک وعده غذایی کامل ازش استفاده بشه. میتونه خیلی هم برامون مفید باشه. پنیرهایی که آموزش دادم همشون حاوی پروبیوتیک ها هستن. باکتری های روده رو تغذیه میکنن، تعدادشون رو افزایش میدن. وقتی هم که با مواد غذایی پرفیبر ترکیب میشن، به سلامت فلور روده خیلی کمک میکنن و اثرات مثبتی بر روی دستگاه گوارش ما دارن. این بود از آموزش امروز من. تا بعد دوستان.